پروانه نسوئی و پله برقی بود پای محترم پله برقی بود پای خورشید هستن شما یه لحظه به من گوش میدی؟
امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خوشحال میشم که نظر و پیشنهاداتتون رو در قالب کامنت با ما در میون بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدارتون.